سریع‌ترین راه برای از پا درآوردن یه نفر اینه که مدام او را اصلاح کنی، حتی برای کوچکترین چیزا. شاید فکر کنی داری کمک می‌کنی، اما در واقع بیشتر شبیه انتقادیه که خودشو پنهون کرده و با گذر زمان این کار اعتماد به نفس یه آدمو تکه تکه می‌کنه. حتما دیدی بعضی بچه‌ها اول خیلی کنجکاو و باهوشن، ولی وقتی بزرگ میشن کم حرف، بی‌انگیزه و مضطرب میشن. دلیلش تنبلی نیست، دلیلش اینه که خیلی زیاد ازشون ایراد گرفته شده. مغز ما طوری ساخته شده که با حمایت و اعتماد رشد کنه، اما وقتی مدام اصلاح و قضاوت بشیم این توانایی از کار میفته. مثلا روی مبل دراز کشیدی داری گوشی نگاه میکنی، یکی میگه برای چشمت بده، یا داری مشق مینویسی میگه صاف بشین، یا اتاقو تمیز میکنی و آخرش میشنوی اینم بلد نیستی درست انجام بدی. این حرفای کوچیک به مرور توی ذهن جمع میشن و یه صدای درونی میگه من هیچ کاری رو درست بلد نیستم. بعدش دیگه انگیزت از بین میره، همه چی رو عقب میندازی و از تصمیم گرفتن هم میترسی. اما این ماجرا فقط به کودکی محدود نمیشه، در روابط بزرگسالی هم رخ میده. وقتی شریک زندگیت مدام تو رو اصلاح میکنه، این عشق نیست، این کنترل کردنه. عشق واقعی بهت آزادی میده، تشویقت میکنه، اجازه میده اشتباه کنی، چون رشد واقعی زمانی اتفاق میفته که خودت به اشتباهاتت پی ببری. اگر مفید بود لایک و فالو فراموش نشه.